تیتر اول امشب: نماینده ایران در آژانس بین‌المللی انرژی اتمی از نصب سانتریفیوژهای جدید در نتنز و فوردو خبر داده. وزیر انرژی اسرائیل گفته ایران برای تولید مواد شکاف‌پذیر کافی برای سلاح هسته‌ای به فقط 6 ماه زمان نیاز دارد. موشک ذوالجناح در راه فضا، ماهواره‌بر 3 مرحله‌ای جدید ایران که با سوخت جامد کار می‌کند. پیشرفت در فناوری‌های فضایی یا نظامی و مخالفت مجلس ایران با کلیات بودجه 1400. نائب رئیس کمیسیون برنامه و بودجه مجلس گفته بعضی نمایندگان نمی‌دانستند که به لایحه بودجه رأی می‌دهند یا گزارش کمیسیون تلفیق. به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما. وزیر انرژی اسرائیل گفته ایران ظرف مدت 6 ماه میتونه مواد لازم برای سلاح هسته‌ای رو تولید کنه. یووال استاینیتس گفته ایران برای دستیابی به سلاح هسته‌ای فقط به حدود 1 تا 2 سال زمان نیاز داره. دیروز آنتونی بلینکن وزیر خارجه آمریکا هم هشدار داده بود ایران تنها چند هفته با تولید مواد لازم برای ساخت سلاح هسته‌ای فاصله داره. همزمان نماینده ایران در آژانس بین‌المللی انرژی اتمی از نصب سانتریفیوژهای جدید در نتنز و فوردو خبر داده. در حال حاضر ذخایر اورانیوم غنی شده ایران بیش از 10 برابر مقدار مجاز در توافق برجامه. در طول برنامه به کمک تیمی از کارشناسان و خبرنگارانمون از مسکو و واشنگتن و تل‌آویو این خبر و خبرهای دیگر رو دنبال می‌کنیم. پیش از همه بریم به اسرائیل. همکارم بابک اسحاقی از تل‌آویو با ماست. بابک، این وزیر انرژی اسرائیل که اتفاقا پیشینه امنیتی هم داره، چه چیزهای دیگری در مورد توانایی‌های نظامی و هسته ایران گفته؟ فرداد، باید یادآوری بکنیم که آنچه که یووال اشتاینیتس امروز در مصاحبه با رادیوی رسمی اسرائیل گفت این هستش که تا 6 ماه دیگه ایران آمادگی لازم را برای ساخت بمب هسته‌ای به دست میاره و در ادامه یووال اشتاینیتس گفتش که برای رسیدن به اولین بمب اتمی ایران نزدیک به 1.5 سال تا 2 سال دیگه وقت لازم داره. این سخنان هشدار بزرگی از طرف دولت اسرائیل به جهانیان و به ویژه جو بایدن در اسرائیل تلقی شد. در حال حاضر دقیقاً معلوم نیست که ایران چه مدت زمانی تا رسیدن به نقطه‌ای که در اسرائیل آن را نقطه بی بازگشت مینامند فاصله داره، همان نقطه‌ای که دیگه امکان جلوگیری از رسیدن ایران به اولین بمب اتمی وجود نداره. ممنونم از تو بابک اسحاقی در تل‌آویو. همچون که گفتم نماینده ایران در آژانس بین‌المللی انرژی اتمی هم از نصب سانتریفیوژهای جدید خبر داده. کاظم غریب آبادی گفته 2 زنجیره 348 تایی از سانتریفیوژهای IR2M با ظرفیت تقریبی 4 برابر نسبت به نوع IR1 در نتنز نصب شده و نصب 2 زنجیره سانتریفیوژهای IR6 هم در فوردو آغاز شده. مهران براتی، کارشناس روابط بین‌المللی از برلین با ماست. آقای براتی، اگر همین روندی که شروع شده ادامه پیدا کنه، برآوردهای مختلفی وجود داره. آن چیزی که آمریکایی‌ها میگن، آن چیزی که اسرائیلی‌ها میگن. برآورد شما چیه؟ چقدر ایران فاصله داره تا به جایی برسه که دیگه از کنترل خارج بشه و دستیابی به سلاح هسته‌ای هم براش راحت‌تر بشه؟ خب، مهلتی که مصوبه مجلس شورای اسلامی برای بازگشت آمریکا به برجام تعیین کرده بود 3 اسفند، یعنی 19 روز دیگر. خب در این مدت که امکان بازگشت نیست، ولی تلاش جمهوری اسلامی این هست که مقدار اورانیوم غنی‌سازی شده لازم رو نزدیک بکنه به اون مرزی که لازم هست برای ساخت سلاح اتمی تا با این اهرم رئیس جمهور آمریکا رو زیر فشار قرار بده برای بازگشت به برجام. ولی خب رئیس جمهور آمریکا ولی فقیه نیست که هر کار دلش میخواد بتونه انجام بده. باید رعایت مسائل قانونی رو بکنه. قانون کاتساف که مربوط به اوت 2017 میشه از طرف کنگره تصویب شده. محدودیت‌های بسیار زیادی برای رئیس جمهور به وجود آورده برای اینکه اصلاً بتونه نزدیک بشه. برای پایان دادن به تحریم‌ها رئیس جمهور مجبوره به این قانون توجه بکنه. میتونه سازشی با کنگره پیدا بکنه در این راه که مقداری از این تحریم‌ها رو کنار بگذاره. ولی اون چیزی که جمهوری اسلامی داره الان انجام میده، پایان کار جمهوری اسلامی هم میتونه باشه. در حقیقت اون نقطه بی بازگشت میتونه نقطه بی بازگشت نظام جمهوری اسلامی باشه و بلایای بسیار بسیار زیادی
که برای ملت ایران همراه خواهد آورد. مهران براتی، کارشناس روابط بین‌الملل از برلین آلمان، ممنونم از شما. ایران اعلام کرده که ماهواره بر ترکیبی 3 مرحله‌ای ذوالجناح رو در آستانه سالروز صنعت فضای ایران با موفقیت به فضا پرتاب کرده. ذوالجناح میتونه ماهواره‌هایی تا وزن 220 کیلوگرم رو در مدار 500 کیلومتری زمین قرار بده. ماهواره بر ذوالجناح برای پرتاب به سکوی ثابت هم نیاز نداره و در نتیجه ساده‌تر قابل پرتابه. پروژه ماهواره بر ذوالجناح از حدود 3 سال پیش به طور جدی شروع شده بود. البته گفته شده ماهواره‌ای با ذوالجناح در مدار زمین قرار نگرفته. موشک ماهواره بر ترکیبی ذوالجناح برخلاف ماهواره برهای 2 مرحله‌ای سوخت مایع پیشین مجهز به موتور سوخت جامده، ویژگی که در توسعه و ساخت موشک‌های بالستیک میان برد هم ضروریه. سوخت جامد از نظر نیروی رانش اولیه، هزینه نگهداری و آماده سازی سوخت ارجحیت داره و سوخت مایع کنترل پذیری و امکان تنظیم بیشتری داره. ایران ادعا میکنه که توان ماهواره‌اش رو فقط در جهت علمی و بدون اهداف نظامی ارتقا میده. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن از پایتخت آمریکا، به ما پیوسته. آقای ندیمی، نگرانی‌های زیادی در مورد فعالیت‌های هسته‌ای ایران داره مطرح میشه، ولی میخوام بپرسم ازتون که چقدر این توانایی‌های موشکی ایران که حالا با سوخت جامد همین ماهواره بر رو پرتاب بکنن میتونه ادغام بشه با توانایی هسته‌ای ایران و نگرانی‌ها رو بیش از پیش بکنه؟ ببینید، ایران تا حالا موشک سوخت جامد سجیل داشته که اونطور که گفته شده تا حدود 2200 کیلومتر برد داشته، ولی با این رونمایی از موشک ذوالجناح که در حقیقت 2 موتور بزرگتر شده سجیل رو روی هم قرار داده با قطر 1.5 متر با مقایسه با 1.25 که مال سجیل بوده، تونسته اون توان مورد نیاز برای رسوندن یک ماهواره 220 کیلومتری رو به مدار 500 کیلومتری تولید بکنه. حالا اگر بخوایم اینو تبدیل بکنیم به یک موشک بالستیک نظامی، البته برآوردهای مختلفی در زمینه بردش میشه، بعضی‌ها از 2500 کیلومتر تا 7500 کیلومتر برای راکت سوخت مایع سجیل که قابلیت مشابهی داشته برآورد کردن. در مورد ذوالجناح با توجه به اینکه تنها 2/3 وزن سجیل داره، من فکر می‌کنم هدف اصلی رسیدن به یک موشک سوخت جامد با برد 4000 کیلومتر و من فکر می‌کنم این در حقیقت هدف گذاری که جمهوری اسلامی و صنایع موشکی جمهوری اسلامی دارن انجام میدن، با توجه به اینکه البته سپاه هم برای خودش برنامه تحقیق و توسعه موشکی و همینطور ماهواره‌بری جداگانه‌ای داره، ولی در نهایت به نظر من هدف این است که به موشکی با برد 4000 کیلومتر رسیده بشه و قابلیت‌هایی هم که در پوشش یک برنامه ماهواره‌بری غیر نظامی دارن بهش میرسن کمک زیادی به اون هدف میتونه بکنه. فرزین ندیمی، کارشناس امور دفاعی از واشنگتن دی سی، ممنونم از شما. تصاویر زنده داریم از واشنگتن دی سی، جایی که بررسی صلاحیت تام ویلسک به عنوان وزیر کشاورزی دولت بایدن در حال بررسی هست. آقای ویلسک اگر به یاد داشته باشید در دوران زمامداری باراک اوباما هم در قامت وزیر کشاورزی ایالات متحده ظاهر شده بود. او فرماندار پیشین ایالت آیوا هم هست، ایالتی که با کشاورزی بسیار آشنا هست. در حال بررسی هست در کمیته کشاورزی سنا. صلاحیت او گمان میره که با توجه به وجود اکثریت دموکرات‌ها در سنا تایید او با دشواری چندانی روبرونش. همطور که پیش بینی میشد و بعد از کشمکش‌های زیاد بین مجلس و دولت، مجلس با کلیات لایحه بودجه 1400 مخالفت کرده. حالا دولت 2 هفته وقت داره لایحه بودجه رو با اصلاحات به مجلس بیاره. نایب رئیس کمیسیون برنامه و بودجه مجلس گفته بعضی از نمایندگان نمیدونستن که به لایحه بودجه رأی میدن یا گزارش کمیسیون تلفیقی. برای همین بعضی از نمایندگان اشتباهی رأی دادن. هادی چاوشی، روزنامه‌نگار اقتصادی از روم، با ماستاق چاوشی. اول بپردازیم به این که اصلا این اختلاف اصلی بر سر لایحه بودجه در بین نمایندگان چه هست، چه مشکلی رو در اون دیدن؟ فکر میکنم مسائل زیادی باعث اختلاف دولت و مجلس بر سر بودجه بودن، از میزان فروش نفت و نرخ ارز محاسباتی که شاید مهمترین محور این دعواها بود، تا مسئله یارانه‌های نقدی که کمیسیون تلفیق مجلس میخواست 2 برابرش کنه، ولی دولت میگفت منابع مشخصی برای این کار وجود نداره و باعث تشدید تورم میشه. جالبه که لایحه دولت از همون ابتدا
ابتدا خیلی انتقاد برانگیز بود و اقتصاددان‌ها راجع به کسری بودجه سال آینده و تورمی که میتونه ایجاد کنه نگران بودن. مجلسی‌ها هم اول همه این انتقادها رو خودشون هم تکرار میکردن، ولی در نهایت خروجی کارشون یه بودجه بندی بدتر و خطرناکتری شد. حالا من فکر میکنم دولت از تغییرات زیادی که کمیسیون تلفیق مجلس در لایحه ایجاد کرده بود ناراضی بود و حتی به طور غیر رسمی به گوش نماینده ها رسونده بود که این لایحه رو اگه با این وضع تصویب بشه اجرا نخواهد کرد. بنابراین الان به نظر میرسه که دولت از رد شدن لایحه بودجه پس از تغییراتی که در کمیسیون تلفیق البته درش ایجاد شده بود خوشحاله، چون وضعیت فعلی کم و بیش ادامه پیدا خواهد کرد. ممنونم از شما. هادی چاوشی، روزنامه‌نگار اقتصادی از روم با ما. همطور که در جریان هستید، امروز گروهی از معلمان قراردادی مقابل مجلس تجمع کردند و خواستار رسیدگی به وضعیت استخدامیشون شدند. در طول 2 هفته گذشته 10 تجمع اعتراضی دیگه هم در ایران برگزار شده. بیاین یه نگاهی به آمار این تجمع‌ها بندازیم. در 13 روز اول همین ماه دست کم 77 تجمع برگزار شده. هفته اول بهمن ماه 52 تجمع صورت گرفته که مهمترینشون تجمع بازنشستگان در شهرهای مختلف بود. در هفته دوم 25 تجمع و اعتراض صورت گرفته که کارگران روزمزد شهرداری زاهدان، اعتصاب کارکنان ایران خودرو در تبریز و همینطور شهروندان ایران شهری از جمله اونهاست. بیان یه نگاهی به نقشه این تجمع‌ها بندازیم. همونطور که روی نقشه می‌بینید استان اصفهان 7 و استان سیستان و بلوچستان 5 تجمع و اعتراض در 2 هفته داشتند و در استان تهران هم 10 تجمع اعتراضی برگزار شده. چند تا از این تجمع‌ها جلوی مجلس شورای اسلامی بوده. بعضی از نمایندگان در سال 97 طرحی رو ارائه کرده بودند که تجمع معترضان جلوی مجلس نیاز به کسب مجوز نداشته باشه و در تجمعات زیر 300 نفر 1 نماینده و در تجمعات بالاتر از 2000 نفر رئیس مجلس باید حضور پیدا کنه. البته این طرح هیچ وقت به جایی نرسید. برای اینکه بهتر بشه این تجمع‌های اعتراضی رو دسته بندی کرد، این نمودار میتونه به ما کمک بکنه. همونطور که میبینید معلومه که بیشتر تجمعات اعتصاب و اعتراضات کارگری بودن یا مربوط به بازنشستگان. تجمع مالباختگان مؤسسات مالی هم در نقاط مختلف ادامه داشته و 2 تجمع متفاوت هم مربوط به تخریب مسجد اهل سنت در ایران شهر بوده. به این ترتیب اغلب این تجمع‌ها درباره خواسته‌های اقتصادی مثل پرداخت حقوق و مزایای معوقه یا تقاضا برای افزایش حقوق و داشتن قرارداد استخدامی مناسب بوده. احسان مهرابی، روزنامه‌نگار از برلین آلمان همراه ماست. آقای مهرابی، چطور می‌بینید شمار این اعتراض‌ها رو که به نظر میاد رو به افزایش است، به خصوص در همین بهمن ماه همونطور که دیدیم چیزی بالای 70 مورد بوده؟ قاعدتاً چون تجمعات سیاسی در مقابل مجلس یا دیگر نهادها خیلی نمیتونه بروز بکنه، تجمعات اکثراً اقتصادی هستن. البته اگر این تجمعات به هر حال به اعتراضات سیاسی هم منجر بشن معمولاً باهاش برخورد میشه، اما تا زمانی که تجمع محدود و در حوزه اقتصادی باشه به هر حال در مقابل مراکزی مانند مجلس امکان برگزاری تجمع هست. تجمعات قاعدتاً دلایل مختلفی داره و به خصوص تجمعات معلمان که خب همواره در مقابل مجلس وجود داشته و به هر حال وزارت آموزش و پرورش همواره با این تجمعات درگیر بوده که بخش عمده‌اش موضوع استخدام معلمان هست و بخشی هم موضوع حقوق معلمان. قاعدتاً الان چون دولت وضعیت اقتصادیش به گونه‌ای هست که پول هم نداره، این تجمعات بیشتر میشه، چون در بعضی از مواقع دولت به نوعی با پول پاشی برخی از این تجمعات رو کنترل میکنه. ممنونم از شما. احسان مهرابی، روزنامه‌نگار از برلین آلمان با ما. دادگاهی در مسکو امروز برای رسیدگی به پرونده الکسی ناوالنی منتقد پوتین برگزار شده. دادستان‌ها برای ناوالنی 3 سال و نیم حبس درخواست کردند. همزمان پلیس ضد شورش دست کم 200 نفر از هواداران ناوالنی رو در اطراف دادگاه دستگیر کرده. تصاویر زنده داریم از خود دادگاه آقای ناوالنی. همونطور که می‌بینید جلسه دادگاه شروع شده. گمان میره تا دقایق دیگه حکم دادگاه هم اعلام بشه. دادستان‌ها 3 سال و نیم برای او درخواست حبس کردند. سخنگوی وزارت خارجه روسیه کمی پیشتر در صفحه فیسبوکش خانم ماریا زاخارووا اعتراض کرده بود به حضور سنگین دیپلمات‌های خارجی مستقر در مسکو. خبرگزاری دولتی روسیه آرتی هم گزارش داده بود که تعداد زیادی از خودروهای سفارت‌های بریتانیا، ایالات متحده آمریکا، هلند، لیتوانی و چند کشور دیگه در روبروی محل این دادگاه دیده شدند.
خود تصویر آقای ناوالنی رو هم می‌بینید در دادگاهی در مسکو که تا لحظاتی دیگر انتظار میره دادستان‌ها درخواست 3.5 سال حبس برای او بکنن. مصدق پارسا همکارم از مسکو با ماست با جزئیات بیشتر. یک تصویری به ما بده از آنچه که در این دادگاه داره میگذره. در این دادگاه که خیلی هم از فاصله نداره فرداد، امروز از صبح تا حالا این مسئله داره پیگیری میشه، تمام رسانه‌ها و شبکه‌های اجتماعی درگیرش هستند. تا لحظاتی دیگه باید حکم اعلام بشه که آیا قید مشروط آقای ناوالنی تبدیل به قید واقعی میشه یا نه، به دلیل آنچه که دادستان‌ها تخلف میگن و حضور نیافتن او برای ثبت نام در اون اداره پلیس که باید خبر میداد میگن. و همزمان آقای ناوالنی هم میگه که عذرش معقول است، در بیمارستان بوده، مسموم بوده، ولی یک سخنرانی خیلی آتشین داشت. باز هم نقدهای کوبنده‌ای به آدرس ولادیمیر پوتین و سایر مقامات ارشد دولت روسیه آقای ناوالنی ارائه کرد. نزدیک به 14 سفارتخانه خارجی دیپلماتانشان فرستادن. وزارت خارجه روسیه این به نحوی طرفداری از آقای ناوالنی میدانه و دیپلماتان خارجی میگن که یک اتفاق عادی است. حالا همه منتظرن تا ببینن که دادگاه روسیه چه حکمی را برای آقای الکسی ناوالنی در نظر میگیره. اگر این حکم تبدیل زندان او به زندان واقعی باشه و او برای 3.5 سال یا 2.5 سال حکم بگیره برای بازداشت شدن، احتمال داره که تنش‌ها بیشتر بشه و تظاهرات و اعتراضات بیشتر هواداران او را شاهد باشیم. همه منتظرن. قرار بود که این دادگاه خیلی زود نتیجهش اعلام بشه و یعنی رسانه‌های مختلف، کارشناسان مختلف انتظار داشتن که حکم دادگاه خیلی خیلی زود خواهد آمد، ولی از بامداد امروز که شروع شده تا حالا حدوداً مثلا 8 ساعته که دادگاه دوام داره و هنوز هم حکم نهایی دادگاه نیامده. من همین لحظه آخرین بار چک کردم، باید همین دقایق دیگه حکم دادگاه بیاید. همه منتظرن که ببینیم دادگاه روسیه برای الکسی ناوالنی منتقد برجسته ولادیمیر پوتین چه حکمی صادر میکنه. ممنونم از تو مصدق پارسا، خبرنگار ما در مسکو. حین صحبت‌های مصدق هم تصاویر زنده رو میدید از دادگاه الکسی ناوالنی که همین حالا در مسکو در جریان هست. پیشتر گفته بودن که ساعت 8 شب به وقت محلی، یعنی حدوداً 17 دقیقه پیش قرار هستش که دادگاه حکم نهایی رو اعلام بکنه. هنوز اما تا این لحظه حکم نهایی آقای ناوالنی اعلام نشده. به محض اینکه اطلاعات بیشتری به دست بیاریم و دادگاه اعلام بکنه که آیا 3.5 سال که دادستان‌ها برای او مد نظر دارن رو تایید میکنه، شما رو هم در جریان قرار میدیم. پلیس ترکیه 159 دانشجوی دانشگاه بوغازیچی استانبول رو بازداشت کرده. این دانشجوها به انتصاب رئیس جدید این دانشگاه توسط اردوغان اعتراض دارن و معتقدن این انتصاب سیاسی و حزبیه. اعتراض دانشجوهای این دانشگاه حدود 1 ماهه که ادامه داره، اما با بازداشت 4 دانشجو که یک پوستر رو با تصویر کعبه و پرچم رنگین کمان حقوق دگرباشان جنسی طراحی کرده بودند، افزایش پیدا کرده. لیلی نیکفر همکارم از استانبول با ماست. لیلی، چه میگن مسئولان امنیتی در استانبول و ترکیه؟ دلیل بازداشت او رو چطوری توصیف میکنن؟ خب اونها اقدامات دانشجوها رو در این اعتراضات غیرقانونی مینامند به خاطر در واقع بهانه‌ای که ماموران امنیتی اعلام میکنند شیوع پاندمی هست و عدم رعایت پروتکل‌های بهداشتی، در صورتی که به اعتراض به همین اعتراضات یک سری دانشجوهای اسلامگرا هم اعتراضهایی کردن برای سرکوب به قولی این اعتراضات و نمادهای کعبه رو در دست داشتن و دانشجویان بوغازیچی رو و در واقع حامیان LGBT رو فاسد خواندن و منحرف خواندن. در اون اعتراضات هیچ دخالتی از سوی پلیس و نیروهای امنیتی ما ندیدیم. من امروز در مقابل دانشگاه بوغازیچی بودم. اونقدر نیروی امنیتی اونجا زیاد بود که فکر می‌کردید وارد یک مقر نظامی شدید. اونقدر از این اعتراضات دانشجویی انگار که بیم و ترس وجود داره. اما در کل حرف دانشجوها این نیستش که چرا به عنوان مثال کسی که از طرف اونها مورد تایید هست به عنوان رئیس دانشگاه انتخاب نشده. عرفی که در این دانشگاه وجود داره در طول 40 سال اخیر اینطوری بوده که کسی که در این دانشگاه تجربه در واقع تدریس داره و یک درجه‌های خاصی رو در داخل همین دانشگاه کسب کرده توسط هیئت علمی این دانشگاه به عنوان رئیس انتخاب میشه. اما آقای اردوغان نشون داده که در سال 2016 بعد از کودتا خب یک سری رفتارهایی رو سلیقه‌ای برای انتصاب یک افرادی رو در یک سمت‌هایی انجام میده و این هست که خشم دانشجویان رو برافروخته.
من امروز هم که اونجا بودم در واقع حتی دستگاه‌های گاز اشک‌آور هم در دست پلیس ها بود، ولی دانشجوها خب میدونیم که مسلح نیستن، فقط با چند تا پلاکارد شعار میدن و اعتراض میکنن. ممنونم از تو لیلی نیکفر، خبرنگار ما در استانبول ترکیه. اجازه بدید دوباره برگردیم به مسکو و خبر مهم جلسه دادگاه الکسی ناوالنی. منتقد سرشناس روس و منتقد آقای پوتین تصاویر زنده رو می‌بینید از جلسه دادگاه او، جایی که دادستان‌های روس در تلاش هستند تا 3.5 سال حبس او را از حالت تعلیقی به صورت ثابت تغییر بدن. آقای ناوالنی در پشت یک محفظه شیشه‌ای هست و کمی پیشتر هنگامی که لیلی نیکفر داشت صحبت می‌کرد علامت قلبی برای همسرش یولیا کشید که او هم در همین دادگاه حاضر هست. امروز دست کم 200 نفر رو هم در ارتباط با حمایت از آقای ناوالنی دستگیر کردن. تصاویر زنده رو می‌بینید از دادگاه او در مسکو، جایی که کمی پیشتر سخنگوی وزارت خارجه روسیه اعتراض کرده بود که تعداد زیادی از دیپلمات‌های مقیم مسکو هم برای شرکت در جلسه این دادگاه حاضر شدند. همکارم مصدق پارسا دوباره از مسکو به ما پیوسته. مصدق، لحظات مهمی هست، هر لحظه ممکنه حکم او تایید یا لغو بشه. بله دقیقاً، لحظات خیلی مهمی است. خیلی ها انتظار دارن تا ببینن که چه حکمی از درون این دادگاه بیرون میشه. طرفداران آقای ناوالنی، نزدیکانش و وکلایش باورمند هستند که خیلی به صورت اختصاصی همه پروسه ها طی میشه. آقای ناوالنی هم امروز گفت که خب همه هدف دولت اینه که مرا در زندان بنشانند. گفت که تنها دلیلی که اونها به اصطلاح جرم اصلی ما اینه که از یک مسمومیت زنده بیرون شدیم و بر اساس آماری هم که فرداد منتشر شده، تازه ترین آمار که حالا مثلا ساعت بیشتر هم نمیشه گفت، دقایقی پیشتر آمد، 325 نفر امروز در اطراف دادگاه شهری مسکو بازداشت شدند. شماری از اینها خبرنگاران و فعالان بودند و شماری هم افرادی بودند که خب از اون محل رد میشدن، یعنی آدم‌هایی که مثلا از ایستگاه مترو بیرون شده بودند، مصاحبه میکردن با رسانه‌های مختلف و میگفتن که ما مثلا رهگذر بودیم و ما را دستگیر کردند. شماری از خبرنگاران بازداشت شدند. رسانه‌های دولتی روسیه هم بازداشت خبرنگاران را تایید کردند، ولی گفتن که اونها برای بازرسی اسناد و اینها برده شدن و دوباره رها شدن. اما خبرنگارانی هم در جریان امروز بازداشت شدن. در حال حاضر پروسه اعلام حکم داره طی میشه و باید دید که چه حکمی بیرون میشه. خیلی خیلی در روسیه امروز مسئله داغ و مسئله داغی است این مسئله، چون شاید ممکنه خیلی از بازی‌های سیاسی در روسیه این حکمی که امروز از این دادگاه میآید شکلش عوض بکنه و قاعده بازی تغییر بکنه. باید دید که خب احتمال خیلی زیاد میره، یعنی خیلی از کارشناسانی که امروز در رسانه‌های اپوزیسیون گفتگو میکردن بحثشان اینه که خب انتظار میره اونطوری که شرایط پیش میره که آقای ناوالنی حکم زندان رو بگیره، مگر اینکه خیلی معجزه‌آسا و در یک شرایط خاص رها بشه. هرچند که وکلای آقای ناوالنی و خود آقای ناوالنی میگه که به دلیل اینکه در دوره درمان در آلمان بوده پس حضور داشتن در روسیه کاملا یک درخواست غیر منطقی است از او و به گفته خودش گفت که من در کما بودم و متاسفانه در کما نمیتونستم به دولت روسیه خبر بدم که من در کجا هستم. ممنونم از تو مصدق پارسا، خبرنگار ما در مسکو. همچنان روی تصاویر زنده جلسه دادگاه الکسی ناوالنی منتقد سرسخت ولادیمیر پوتین هستیم، جایی که انتظار میره تا لحظات دیگر دادگاه نتیجه نهایی حکمش رو اعلام بکنه. همونطور که بیشتر بهتون گفتم دادستان‌ها به دنبال 3.5 سال حبس هستند برای آقای ناوالنی که حدود 2 هفته پیش بعد از بستری بودن برای مدتی در آلمان به خاطر مسمومیت با آنچه که به نظر می اومد سم نوویچوک بود دوباره به روسیه برگشت. بسیاری از هواداران او طی روزهای گذشته بازداشت شدن، از جمله 200 نفر امروز و هزاران نفر طی روزهای گذشته. انتظار میره تا هر لحظه‌ای دادگاه حکم نهایی رو اعلام بکنه. به محضی که اعلام بکنه شما رو هم در جریان قرار میدیم. سومین روز از جشنواره فیلم فجر در حالی برگزار شده که رئیس ستاد مقابله با کرونا در استان تهران علیرضا زالی از عدم رعایت موازین بهداشتی مربوط به کرونا در این جشنواره ابراز نگرانی کرده. در همین حال بسیاری از سینماگران و روزنامه‌نگاران سینمایی هم از کیفیت برگزاری اون و همینطور سانسور و توقیف فیلم‌ها انتقاد کردند. امید حبیبی‌نیا همکارم اینجا در استودیوس با جزئیات بیشتر از نحوه برگزاری و انتقادات. خب فرداد، ببین امروز روز سوم برگزاری جشنواره هست و من تا به حال به یاد ندارم که حالا ما که تو ایران نیستیم ولی حداقل به یاد ندارم که در طول این سالها روزنامه‌نگاران سینمایی این همه دلسرد بوده باشند
و این همه در واقع انتقاد داشته باشن از نحوه برگزاری جشنواره. همین 1-2 ساعت پیش وقتی که یکی از این فیلم ها رو در واقع سینمای مخصوص رسانه های همگانی نمایش دادن، هیچ کس در سالن نبوده و حتی چراغای سالن هم خاموش نکردن، یعنی در سالن خالی فیلم رو پخش کردن برای روزنامه‌نگاران سینمایی که حضور نداشتن. بنابراین انتقادها نه به خاطر این هستش که در شرایط کرونایی در برگزار میشه، این بخشی از انتقادهاست. بخش عمدهش این هستش که با این بضاعتی که شما برای این فیلم ها برگزیدید، یعنی 16 فیلمی که انتخاب کردید برای نمایش این فیلم ها، آیا اینا تمام توان سینمایی ایران بوده؟ برای اینکه ما اگه نگاه بکنیم این 16 تا فیلم، 7 تا فیلمش فیلم اول سینماگران هست و بخش عمده‌ای از این فیلم ها محصول سازمان‌هایی است مثل سازمان سینمایی اوج که وابسته به سپاه پاسداران است و حوزه هنری و بقیه اینها. بنابراین با این ترتیب در واقع برگزاری جشنواره خیلی با انتقادات شدید روبرو میشه. ممنونم از امید حبیبی نیا، همکارم اینجا در استودیو. به این ترتیب ما هم میرسیم به پایان تیتر اول امشب. خبرهای مربوط به دادگاه الکسی ناوالنی رو میتونید در بخش بعدی خبری از ایران اینترنشنال دنبال کنید. تا برنامه بعدی، بدرود.